سلام به عزیزان خدا، پسر خدا، دختر خدا. دوست دارم با تو این قسمت رو در میون بگذارم و به تو بگویم که شاید تو این روزها، تو این فصل سختی، شاید تو این روزها فصلی رو داری رد میشی که فکر میکنی هیچ چیز سختتر، ناامیدتر از این فصل نیست. شاید فکر میکنی اینقدر این بیابون، این فصل برا تو دردناکه که هیچ روزنه امیدی نمیبینی. اما کلام خدا به من و تو وعده میده که در او برای او جلال او فخر کنیم. امید تو جلال خدا باشه. امید تو شرایط تو نباشه. شرایط تو یک روز پایینه، یک روز بالا. ولی امید من و تو به خدایی باشه که پر از جلاله. و به جلال او فخر کن. چون در این امید من و تو میتونیم سرمونو با پیروزی بالا بگیریم، نه با سرفکندگی. پس تو این روزها با پرستش امید تو زندگی کن و تو این لحظه که داری این پرستش رو میبینی و میشنوی، بذار این پرستشی باشه که امید رو در تو زنده میکنه. و اگر امید در تو نیست، امید در تو خلق میکنه. خدا را شکرت. سری افراشته بلکه با قلبی شکسته میایم نزد پاهایت خدایم. دانم فقر روحم را، نیاز و حاجتم را، مرا نو کن به فیض خود خدایم. نبا سری افراشته بلکه با قلبی شکسته میایم نزد پاهایت خدایم. دانم فقر روحم را، نیاز و حاجتم را، مرا نو کن به فیض خود خدایم.
سری افراشته، بلکه با قلبی شکسته میایم نزد پاهایت خدایم. دانم فقر روحم را، نیاز و حاجتم را، مرا نو کن به فیض خود خدایم. دانم اگر خواهی مرا تبدیل گردانی، به زخمهایم شفا را می نشانی. امیدم بر فیض توست، نگاهم بر دست توست، بمانم تا مرا احیا نمایی. دانم فقر روحم را، نیاز و حاجتم را، مرا نو کن به فیض خود خدایم. دانم اگر خواهی مرا تبدیل گردانی، به زخمهایم شفا را می نشانی. امیدم بر فیض توست، نگاهم بر دست توست، بمانم تا مرا. سری افراشته، بلکه با قلبی شکسته میایم نزد پاهایت خدایم. دانم فقر روحم را، نیاز و حاجتم را، مرا نو کن به فیض خود خدایم. دانم اگر خواهی مرا تبدیل گردانی، به زخمهایم شفا را می نشانی. امیدم بر فیض توست، نگاه